عرض سلام خدمت همه مخاطبین عزیز کانال کوینفا، در خدمت شما هستم با یک ویدیو جدید. خب همه ما میدونیم که نات کوین یک اپلیکیشنی بوده که شما با تپ کردن میتونستید امتیاز جمع کنید و نهایتا چند روز گذشته شما این امکان رو داشتید که برداشت بکنید و تبدیل به ریال بکنید اون پول یا دلار یا هر چیز دیگه. حالا توی این ویدیو دوستان زیادی خب به من پیام دادن که ما نتونستیم نات کوین به هر دلیلی شرکت بکنیم، آیا بازم میشه گرفت خود نات کوین رو یا بازم میشه مثلا یه چیز دیگه ای هست که باز بشه مثلا یه همچین پولایی به ما بده یا نه. توی این ویدیو میخوایم گزینه های دیگه ای که میتونن یا احتمال حداقل میشه که خوبی داره که نه اینکه 100% باشه مثل نات کوین تبدیل به پول بشن رو معرفی بکنیم. بنابراین اگر به این موضوع علاقه‌مند هستی حتما تا آخر این ویدیو با من همراه باش. دوستان اولین به اصطلاح پروژه‌ای که میخوام خدمتتون معرفی کنم پروژه تپ سواب هستش. عین نات کوینه، یعنی شما فقط باید اینجا کلیک بکنید و انجام بدید. منتها مدت زیادی تا پایان این پروژه نمونده، ولی خب همین چند روزی هم که باقی مونده شما خوبه که این کار رو انجام بدید. وقتی که تو این پروژه خب مشابه نات کوین یک ربات تلگرامی هست، شما میتونید اون رو ران کنید بیارید بالا و بعد که اون رو ران کردید در گام بعد مشابه نات کوین انجام بدید. منتها خب تسک هایی که توی تپ سواب داره مثل نات کوین نیست که خیلی زیاد باشه، همین چند تا بیشتر نیستش، ولی شما میتونید این کار رو انجام بدید. از این بخش بوست اگر که مالتی تپ و انرژی لیمیت رو ببرید بالا، خب سرعتتون برای ماین کردن بیشتر میشه و به صورت خودکار مثل نات کوین به شما هر روزانه یک مقدار مشخصی به اصطلاح از این ارز خودش میده، یعنی تپ سواب امتیاز میده به اصطلاح بهتره بگیم، و هر چقدر بیشتر باشه این عدد بیشتر میشه به صورت روزانه. و این گزینه حالا آتیش اسمش هست و یه دونم حالت صاعقه داره. شما این دوتا هم میتونید روزانه 3 تا از هر کدوم بهتون میده و میتونید استفاده بکنید. مشابه نات کوین اولی و وقتی که بگیرید با هر تپ به شما تعداد خیلی زیادتری رو میده از امتیازی که داره. و گزینه دوم هم اینه که این انرژی که هستش در به اصطلاح اول کار شما وقتی وارد میشید این انرژی پایین صفحه یک حالت انرژی بار داره و هر چقدر شما کلیک کنید این کم میشه. با اون گزینه وقتی شما کلیک کنید روش، گزینه صاعقه، به راحتی میتونید این انرژی رو دوباره پر کنید. خب مورد دومی که باز میشه مثلا بهش احتمال بیشتری داد که یک پروژه معتبری باشه پروژه بلوم هست. این پروژه حالا اطلاعاتی هست در موردش که توسط افرادی که قبلا در بایننس مشغول کار بودن یا از مدیران بایننس بودن دارن روی این پروژه کار میکنن. پروژه مشابه نات کوین اومده بالا، منتها خب ارزایی که امتیازهایی که میده در طول روز کمتر هستش. شما برای این کار باید ابتدا از طریق یک فردی که در پروژه هست و یک لینک مشخص داره به پروژه متصل بشید و بعد خودتون میتونید افراد دیگه ای رو کانکت بکنید. میتونید زیر این ویدیو هم لینک های خودتون رو بذارید تا افرادی که هستن متصل بشن. هر روز که شما به پروژه وارد بشید به شما یک تعداد مشخصی الماس داده میشه که این پایین الماس رو شما الان 0 چون من بازی کردم و گرفتم. بعد از این مثلا به شما 5 تا داد، روز دوم که وارد بشید مثلا بیشتر میشه این عدد. خب این الماس ها رو شما میتونید با زدن گزینه پلی شروع بکنید به بازی کردن. تعداد الماس ها به مرور زمان هر روزی که شما کلیک میکنید، هر روزی که به اصطلاح وارد این ربات تلگرامی میشید، چون هر دو تایی که تا الان معرفی کردیم ربات تلگرامی هستن و مشابه نات کوینن، با انتخاب گزینه پلی برای شما یک سری از همین حالا برگ های سبزی که وسط صفحه دارید میبینید از بالا میاد به سمت پایین و شما بعد دونه دونه اونها رو بگیرید. هرچه بیشتر بگیرید امتیاز بیشتری به شما داده میشه. یه سری تسک هم اینجا داره که میتونید انجام بدید، همین یک بار بیشتر از اون به شما نمیده، میتونید هم انجام بدید حالا یک مقداری بگیرید. این دو پروژه به نظرم پروژه خوبی است. پروژه بعدی پروژه همستر کامبت هست. یه پروژه خوبی هست مشابه نات کوین
و شما میتونید که تو این پروژه هم فعال بشید و کار کنید. در ابتدا وقتی وارد میشید به شما عددهای خیلی کمی میده، ولی هر چقدر فعالیت بکنید و سرعت خودتون رو ببرید بالا، ببینید الان گوشه سمت راست بر من نوشته profit per hour، یعنی در طول ساعت به من اینقدر از این ارز خودش میده. احتمالاً خیلی ارز ارزشمندی نباشه، شاید مشابه بیبی دوج کوین یا حتی مثلا ارزهای بهتر، شاید شیبا، ولی خوبه که جمع بکنید. یک موقع اگر به نتیجه رسید برای شما اعداد خوبی رو داشته باشه. از بخش بوست میتونید سرعتتون ببرید بالا. هر چقدر مالتی تپ و انرژی لیمیت شما بیشتر باشه، سرعت شما در ماین روزانه و همچنین رباتش هم وقتی فعال میکنید، ببینید اینجا یه بخشی هم داره به نام ربات که اون ربات فعال بشه به شما روزانه هم هدیه میده، جایزه میده. از بخش ارن هم شما میتونید روزانه بیاید کلیک کنید رو بخش دیلی ریوارد و جایزه بگیرید. ببینید هر چند روز کلیک کنید حتی 5 میلیون هم تو 10 روز به شما میده و این تکرار میشه. یعنی 10 روز تموم شد شما 5 رو گرفتید، دوباره برمیگرده از اول و 10 روز بعد میتونید دوباره 5 رو بگیرید. بعد بیاید به بخش ماین و از این بخش ماین بیاید و میتونید اینها رو هر کدوم روش کلیک بکنید، از شما یک مقدار به اصطلاح از ارزایی که ماین کردید میگیره و یک مقدار به پرافیت پر آور شما یا اون سود ساعتی شما اضافه میکنه که هر چقدر این بالاتر باشه سرعت ماین شما زیادتر میشه. اینم بگم که هر چقدر شما ماین بکنید، از اینا رو فعال بکنید، به اصطلاح قیمتش میره بالاتر. یعنی بار اولی که کلیک میکنید مثلا الان 83000 1000 تا داره من میده، در صورتی که من بار اول که کلیک بکنید مثلا 1000 تا از 100 تا میده. یعنی اون عددی که شما میدید در مقابل اون چیزی که میگیرید بهتره و هر چقدر این عدده بره بالا این هزینه بیشتر میشه و نمیذاره شما خیلی راحت سرعتتون رو ببرید بالا. ولی خب خوبه، هر چقدر خوب ببرید بالا سرعتش بهتره. پروژه سومی که پروژه به نسبت خوبی است و تونسته یوزرهای زیادی رو به خودش جذب بکنه و در مسیر نات کوین هست، پروژه همستر کامبته که میتونید بهش فکر بکنید. این سه پروژه های خوبی هستن برای اینکه شما بتونید سرمایه گذاری بکنید اگر از نات کوین جا موندید. البته همه ما میدونیم که این پروژه ها رو 100% نمیشه به پول تبدیل کرد، یعنی که ممکنه که خب 1000 دردسر، 1000 دنگ و فنگ پیش بیاد تو پرداختش، بیان بگن فعلا پرداخت نمی‌کنیم، مثلا پروژه اسکم بشه بعد از یه مدت. ولی به هر حال این شما هستید که تصمیم میگیرید که تو این پروژه ها فعالیت بکنید یا نه، چون ممکنه که در آینده تبدیل به پول بشه و فعلا هم تونستن در مسیر نات کوین خوب برن جلو. یعنی تا این لحظه احتمال اینکه تبدیل به پول بشن بیشتر هست نسبت به اینکه اسکم بشن، ولی خب در آینده همه چیز ممکنه اتفاق بیفته. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید و همیشه پرپول و پرسود باشید. اینم از